نکته‌ای که بسیار مهم است او رو میخواهیم بیان کنم، او ایه که امروز در دنیای پرتلاطم، در دنیای پر از گناه، در دنیای پر از آشوب، مشکلات هر طرف انسان ها را گرفته، هر طرف مصائب انسان ها را گرفته، هر طرف انسان ها را استرس ها کسته گرفته. ما شما نکته‌ای که نیاز داریم امروز که از کربلا درس بگیریم که انبار مشکلات روبروی ابا عبدالله علیه السلام و یاران چی بود او تنیست از این مشکل سرفراز برشونه. ما شما که در مشکلات گرفتار هستی و این نکته‌ای که امروز در خدمت شما گفتنی استم درباره توکل به خدا هسته. یکی از نکته تربیتی بسیار مهم کربلا توکل به خدا هسته. توکل یعنی چی؟ یعنی تکیهگاه اصلی است و تکیهگاه اصلی از ما و شما در مشکلات، در خوشیها، در غمها، در مصائبها باید ذات پروردگار عالم باید باشه. توکل بر خداوند متعال کنی، تکیه و اعتماد بر پروردگار عالم کنی. البته اعتماد به نفس خو انسان داشته باشه، سلف کانفیدنس داشته باشه، لیکن این سلف کانفیدنس تکیه بر ذات از خود خو باید در طول تکیه بر ذات پروردگار عالم قرار بگیره. اول مرحله توکل بر پروردگار عالم باشه. اول مرحله باید تکیهگاه اصلی انسان ها پروردگار عالم باشه. وقتی که ما در حادثه عاشورا توغمونی از کلمات ابا عبدالله علیه السلام، از کردار ابا عبدالله علیه السلام معلوم میشه که در جای جای هذه حادثه ای بزرگوار، ای امام مظلومی از مو ای توکل بر پروردگار عالم داشت. از مدینه کی سفر مونه به طرف مکه که توکل بر خداوند متعال شروع مونه ای سفر قرآن. لذا وقتی که از مکه خارج میشه هر کسی که میفرماید میگه هر کسی که از مکه که وقتی خارج میشه به طرف سرزمین کربلا و طرف کوفه میخواه بوره ابا عبدالله علیه السلام، میگه هر کسی که شوق شهادت داره، هر کسی که سفرشی به طرف خدا باشه او توکل کده بر از این سفر کده از ما همراه باشه. ما توکل منم بر پروردگار عالم و این سفر خود جاری و ساری میلم. یعنی ابتدای حرکت ابا عبدالله علیه السلام در مشکلات او توکل است. سروران عزیز عاشقان ابا عبدالله علیه السلام، امام حسین در طول از این سفر خو بر هیچ یکی از اصحاب خو توکلی 100% نکد. درد دل خور کست گفت که در آخرین لمحات مسلم ابن اوسجه تو کجا هسته، علی اکبر تو کجا هسته، ناز کد برای اصحاب خو و گفت که او اصحابی که مر ملاو شده او اصحاب را جدم را رسول خدا را ملاو نشد، او اصحاب می ملاو شد، او رفیقای مر ملاو شد، او همراهای مر ملاو شد که علی و امام حسن را ملاو نشد. لیکن توکل 100% نکد برای زنا، توکلی که در مقام اعلا ابا عبدالله علیه السلام کد او بر ذات پروردگار عالم بود. امزی خاطر وقتی که کدی رفیقای خو کدی اصحاب با وفای خو صحبت مونه مگه هر کدام شما میخواین واپس میتونین بورین. ما و خدای ما که است در این سفر برای خدای خو توکل کده این سفر جاری و ساری میلم و این سفر ما جاری میلم، ما مورم. از بعد او بیمانه که اصحاب چطور که است کدی امام حسین علیه السلام سادت و نرفت واقعا هزار مرتبه گفت جان از مو جیس از مو قربان چونه، لیکن مو تو تنها نمیلی. لیکن نکته ای که مو شمور توجه دلاو میده که او امام حسین در از او سختترین حالت هم گفت ما بر خداوند متعال تکیه منم. مو شما اگر مثلا مسئله اقتصادی بریز مو مایه، مسئله خانگی بریز مو مایه، مسئله امنیتی سیاسی بریز مو مایه، مو شما راه خور گم منی، مو موری و کس را پیدا منی که بوری مسئله از مرکز تا او حل کنه. البته انسان مور مشوره کنه، لیکن انسان تکیهگاه شی امو توکل شی بر پروردگار عالم باید باشه. تب جا که انسان میتونه کد مشکلات کست مقابله کنه، کد مصائب ها کست مقابله کنه. ما گفتم در خدمت شما سروران عزیز که امروز مو شما در مختلف مشکلات کست گرفتار هستیم، مو شما در مختلف مصائب ها گرفتار هستیم، بے سکونیا و بے آرامیش کست مو شما را درگیر کده. لیکن مو شما چیزی که باید طرفش توجه کنید از این مشکلات باید به طرف خداوند متعال باید برای ازو کس تکیه کنید.